درود بر شما دوستان گرامی. در ویدیو امروز ما دلیل اصلی افسردگی و اضطراب رو با هم بررسی می‌کنیم. وقتی سطح سروتونین در بدن پایین باشه، افسردگی و اضطراب به وجود میاد. سروتونین نوعی انتقال دهنده عصبیه که با خلق و خوی ما ارتباط داره. اگر مشکلی در سطح سروتونین به وجود بیاد، میتونه روی خلق، رفتار و مسائل دیگه اثرگذار باشه. داروهای ضد افسردگی بر این مبنا ساخته شدن که بدن شما سروتونین بیشتری منتشر کنه، اما عوارض استفاده از این داروها بسیار خطرناک و برگشت ناپذیره. یکی از عوارض این داروها تفکر و اقدام به خودکشی و دوره‌های دو قطبیه. تقریبا 100% از کسانی که از داروهای ضد افسردگی استفاده می‌کنند، شکلی از مشکلات جنسی رو تجربه می‌کنند. این داروها باعث کرختی اندام‌های تناسلی میشه. یعنی اندام‌های جنسی شما دیگه حسی نخواهند داشت و تمایلات جنسی شما صفر میشه. اثر اونها همانند استفاده از داروهای بی‌حسی یا عامل‌های کشنده اعصاب. ما درباره عوارض این داروها توضیحات زیادتر نمیدیم، اما باید بدونید که حتی کنارگیری از مصرف اونها عوارض رو تشدید می‌کنه، عوارضی که برای چندین دهه ادامه خواهد داشت. اما برمیگردیم به سروتونین و اینکه به دنبال راهی باشیم که این انتقال دهنده عصبی به طور طبیعی در بدن بیشتر تولید بشه تا افسردگی و اضطراب را از بین ببره. بیش از 95% از سروتونین موجود در بدن توسط بدن تولید نمیشه، بلکه توسط باکتری‌های مفید روده تولید میشه. پس باکتری‌های مفید روده ما در تولید سروتونین بسیار اهمیت دارن. تنها درصد بسیار کمی از سروتونین تولید شده در بدن توسط مغز تولید میشه. یعنی 1 میلیونیوم کل سروتونین موجود در بدن توسط مغز تولید میشه. این مقدار عملاً صفره. مقدار زیادی از سروتونین ما توسط باکتری ها تغذیه میشه. پس اگه مشکلی برای باکتری های مفید بدن ما به وجود بیاد، سطح سروتونین تا حد زیادی کاهش میابه و افسردگی به وجود میاد. اما بذارید بررسی کنیم دلیل اصلی کم شدن باکتری های مفید روده چیه؟ چیزی به نام گلیفوسیت باید به گوشتون خورده باشه. گلیفوسیت یک علفکش بسیار خاصه و یکی از رایج‌ترین علفکش ها و آفتکش هاست که همکنون در سراسر جهان استفاده میشه. ما باید یک توضیح کوتاه علمی درباره نحوه عملکرد این علفکش ها به شما بدیم که چگونه این علفکش ها باعث میشن گیاهان و علف های هرز دیگه رشد نکنن و وقتی وارد بدن میشن چه تأثیری میذارن. اساس کار این علفکش ها اینه که اونها با یک فلز یا یک ماده معدنی ترکیب میشن و به این ترتیب گیاهان رو میکشن. علفکش میتونه یک مسیر بسیار ویژه رو مسدود کنه که مسیر شیکی میت شناخته میشه. این مسیر حاوی آنزیمه. آنزیم ها از پروتئین ساخته میشن. آنزیم ها همیشه یک فلز یا ماده معدنی رو به عنوان پایه دارن. ماده پایه مسیر شیک میت منگنزه. پس این علفکش اساساً به منگنز میچسبه و باعث میشه که این آنزیم دیگه در گیاهان و باکتری ها کار نکنه. این آنزیمی که علفکش ها اون رو از کار میندازه مسئول تولید 3 تا 4 اسید آمینه به نامهای تایروزین، فنین آلانین و تریپتوفانه. پس علفکش اگر در بدن وارد بشه تریپتوفان رو نابود میکنه. نکته جالب این که سروتونین از تریپتوفان به وجود میاد. پس در یک نتیجه گیری کلی سمها باعث کاهش سطح تریپتوفان و در نتیجه کاهش سروتونین میشن که منجر به افسردگی و اضطراب خواهد شد. حالا ببینیم در این زمینه چه کاری میتونیم انجام بدیم. در ابتدا شما باید سریعاً شروع به مصرف غذاهای ارگانیک یعنی طبیعی کنید. این به این معنی نیست که غذاهای ارگانیک کاملاً فاقد سم گلیفوسیت یا همون علفکش ها هستند. اما مقدار گلیفوسیت در اونها کمتره. غذاهای اصلاح ژنتیکی نشده و ارگانیک دارای سم کمتری هستند. مورد و راه حل دیگه استفاده از گوشت گاو تغذیه شده با چمنه. حیوانات غلاتی را مصرف می کنند که در معرض سموم و آفتکش ها بودن. پس اگه گوشت گاو تغذیه شده با چمن رو پیدا کنید، این باعث میشه کمتر در معرض این علفکش ها قرار بگیرید. حتی تخم مرغ ها رو هم از نوع ارگانیک خریداری کنید. راه حل دوم از مواد غذایی که شدیداً در معرض گلیفوسیت یا همون علفکش قرار میگیرن اجتناب کنید. مانند سویا، ذرت، گندم و قند.
و البته روغن دانه هایی مانند کانولا، کتان و به خصوص روغن سویا. راه حل بعدی مصرف غذاهای پروبیوتیکه و همچنین غذاهای تخمیر شده مانند کلم ترش، کیمچی، سبزیجات تخمیر شده و نوشیدنی کفیر. همه اینها در منزل قابل تهیه هستند. این غذاها باعث میشه شما باکتری های قوی در روده داشته باشید و در نتیجه میتونید تا حدودی با اثرات علفکش ها مقابله کنید. راه حل بعدی افزایش مقدار سبزیجاتی است که مصرف میکنید، زیرا فیبر غذای میکروب هاست و اگر انواع سبزیجات بیشتری مصرف کنید میکروبیوم متنوع تری خواهید داشت که میتونه براتون سودمند باشه. راهکار بعدی اینی که در معرض نور خورشید قرار بگیرید، نه تا جایی که بسوزید، بلکه صرفاً باید به طور منظم در معرض نور خورشید باشید. نه تنها ویتامین دی میتونه به اضطراب و افسردگی کمک کنه، بلکه نور مادون قرمز خورشید میتونه سطح سروتونین و ملاتونین رو افزایش بده. به همین دلیله که در زمستان مردم بیشتر افسرده میشن، چرا که کمتر از تابستان در معرض نور خورشید قرار میگیرن. راه شماره 7 استفاده از سرکه سیبه. یک قاشق غذاخوری سرکه سیب در مقداری آب. باکتری های اسید اسیتیک هم شدیداً تحت تاثیر گلیفوسیت قرار می گیرن. این بدین معنیه که سم ها باعث میشه شما اسید اسیتیک کمتری بسازید و این اسید حقیقتاً یک اسید چرب زنجیره کوتاهه که میتونه روی پیهاش روده شما اثر بذاره و وقتی پیهاش تحت تاثیر قرار میگیره مشکلات دیگری هم میتونه اتفاق بیفته. پس ما در دستگاه هاضمه خودمون به مقدار کافی اسید اسیتیک نیاز داریم تا مقدار پیهاش رو در سطح مناسبی نگه داریم. و راه حل آخر رژیم غذایی کتوژنیک و روزه متناوبه که هر دو نه تنها مانع از مصرف غلات میشن بلکه به مغز کمک میکنن و عملکرد شناختی و خلقی شما رو بهبود میدن. در ویدیوی آینده ما گیاهی رو معرفی خواهیم کرد که میتونه کاملا استرس رو در شما از بین ببره. اگر ویدیو سودمند بود، اون رو با دوستان هم به اشتراک بگذارید. یک دنیا سپاس از حضور پرارزش شما در ویدیو.